متخصصان افتخارآفرین کشورمان پرتاب آزمایشی ماهواره بر سفیر امید را با موفقیت به انجام رساندند. بینندگان عزیز، عزیزان بیننده، امشب دل من هوس رطب کرده، عزم آدمره و بد جوری تب کرده. بله، امشب با استعانت از روی لیف امام، با استعانت از روح لطیف امام و با توکل به مقام عظمای ولایت، موشک ماه و اره بره ماه و اره ببخشید موشک ماهواره بره سفیر عمیت سفیر آها اینم اسم واسه این گوشی ببخشید موشک سفیر امید را به آسمان ها پرواز می دهیم. باشد که با روح کبیر آقای مشکینی مشهور شود. شما هم دعا کنید. بله، و اکنون این مقام معظم ولایت است که پرتاب می شود. ببخشید یه خط جا انداختم، معذرت میخوام. و اکنون این مقام معظم ولایت است که پیام می دهد و موشک پرتاب می شود. مقام معظم پای خطم بفرمایید. الهام اینجا بگو تصویر من رو نشون ندن. بگو اینجا تصویر من رو نشون ندن. طیبنا انفاسکم ایبنا موشکاتکم. مسئولین جمهوری اسلامی بدانند که این موشک ماهواره بره. بله، این گل پسره. بیا ماهواره بره. این گل پسره. قریادت نره. بیا بمبم میبره. آخ چه محشره. آخه این کمره یا فنره. بابا شافره. طیبنا انفاسکم طیبنا ایبلا موشکاتکم. آفرین احسنت. بعد از پیام مقام معظم موشک آماده. نه واسه چی روشن شدی؟ واسه دوباره از اول. موشک آماده. برو. داره میره بالا. آقایون دعا کنید. یه چیز داره بیفته. اومد. این چی بود؟ بشقاب ماهواره‌اش افتاد که. مگه ماهواره بر نبودی؟ من نجار خاک بر سرت بکنم. یه بشقاب ماهواره رو نتونستی تثبیت کنی؟ سیمپلوماش همه نه. ولی آیین وزرا خوب شدین افتاد ماهواره رو نبرد. حالا میتونیم با هم دیگه بشینیم عوض این موشک تو کاخ ریاست جمهوری تا صبح ماهواره نگاه کنیم. من یه کانال جدیدم پیدا کردم تا صبح شو هندی میذاره. آره انی نه هیچ گیره با هدیم بری تا صبح آمیتا پاچان نگاه. خب برای اطلاع از جزئیات بیشتر این موفقیت دانشمندان ایرانی گفتگو می‌کنیم با رئیس سازمان فضایی ایران آقای دکتر تقی‌پور. سلام بر شما، شبتون بخیر. سلام. منم سلام میکنم و خیلی خوشحالم از اینکه انقدر منو گنده نشون میدین، خودتون انقدر ریز. البته همه در مقابل جمهوری اسلامی و اقتدارش ریز هستند. پرتاب این ماهواره بر چه موفقیت‌ها و چه دستاوردهای جدیدی رو در اختیار دانشمندان ایرانی قرار داده؟ والا موفقیت‌ها و دستاوردهای جدید زیادی رو در اختیار ما دانشمندان قرار داده. یه قلم کپسول آتش نشانیش جا مونده که خیلی واسه خودم جدید بود. اما اصلی ترین موفقیتش برای ما این بود که از اونجا که مقام معظم خودشون هر شب چند بعد میرن فضا، یعنی سوتیونو از اونها که میکنه، آره، گفتیم ماهواره رو هم بفرستیم فضا که اونجا حوصله‌شون چی سر نره. البته با توجه به شرایط بحرانی منطقه دانشمندان ما در صددن که موشک عظمابر هم چی درست کنن که وقتش برای همیشه ما عظما رو بفرستیمش تو مدارهای فضایی، خلاصه همونجا تو فضا بمونه.